बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़ईन ची हाल است ما بعض اوقات من اینستاگرام که تو منم بعضی از ویدیوز را که مغربی ممالک یا د امریکا یا د امزی سیکولر ممالک بسیاری افراد هر مو میگنی جوق در اسلام قبول مونه یک قرآن تحقیق مونه مگه ما از فلان آیه که د قرآن د اسلام نزدیک شدم و ما اسلام را قبول کردم. یک میگم ما منی پوری خانواده خو که تمام مسیحی است ما فقط مسلمان شدم چون اسلام آرامش داره، اسلام یعنی سکون فلان ازی بسیار ازی گواه است میز نه و تحقیق مونن اسلام که کلام گم ای کی تحقیق مونن و ریسرچ مونن و د ریسرچ بعد یک من نکته دین و مذهب که است میرسه. لیکن از اول با منی سوشال میدیا انسان تو من مردمی خود مو که د منی خانه شیعه پیدا شده اینها از دین که است دور، از اسلام که است دور، احکامات اسلامی را مسخره کو، تمسخر کو و برو د پس لینینو، د پس مارکسو، د پس بعضی اروپی مالک مفکرین چی روایات اهل بیت تحقیق نمونه، نیجل بلاغه تحقیق نمونه، قرآن را که تحقیق نمونه، قرآن مظلوم واقع شده در منی سوسایتی ازمو از او بعد ایگو خوب پست کی دادم شده دمنیم سوشال میدیا اونجی خنده مون ایکن خندر کس طرح ایمون آدم ایران مون واقعا ما بسیار بریم جای تعجب که داکومنتری که جور شده میگنی که درو اروپی مالک یا امریکن افراد هایش انسان ها یا مردم شی طرف اسلام درو مایا اسلام درو قبول مونن و دمزو نکته مهم اسلامی که است میرسه و اسلام را قبول مونه و حقیقت را پیدا مونه. لیکن مو درو چی کار نی مو درو از حقیقت دور میشی دمنی خانه حقیقت پیدا شده از او درو که فاصله میگیری بسیار درو فاصله میگیری. خدا واقعا عاقبت بخیر کنه جوانهای از مور چی د استرالیا چی د یورپ چی د پاکستان چی د دیگه جاها که واقعا یک مور یک بیداری قلبی نصیب شونه که مون بوری ریسرچ کنی. واقعا همین سیکولار افراد ما بارها گفتم چقدر اینا ریسرچ کردن، ام نیجل براغر چقدر ریسرچ کردن، هزارها بلکه لاکها مقاله و شبهات و سوالات که درباره اسلام شده در جواب دادن بعضا میگنی که از یک نه یک جایی که است گو اشکال که است پیدا مونه فالتو الکی والا بعض اوقات آدم تعجب مونه مثلا مانند مفکری بزرگی شهید مطهری که اشکالات جواب میده بریزوی دوباره اینا اشکال مونه. یعنی واقعا انسان در یک جای میرسه که اشکال بر اشکال دنبال چرا بنا اشکال بر اشکال نه دنبال حق و حقیقت اینا نیست. خدا مورا هدایت کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.